سلام و درود. با 30مین جلسه از سری مجموعه رایگان 0 تا 100 اکسل در خدمت شما هستم. در این جلسه میخوام شما را با نحوه نامگذاری نواحی مختلف اکسل آشنا کنم و بگم که اهمیت اون چیه و چه جایی براتون کاربرد داره. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. اگر به تازگی با کانال ما آشنا شدین، به شما پیشنهاد میکنم که سری آموزش اکسل را از ابتدا تماشا بکنید که لینک پلیلیست رو در انتهای ویدیو و در توضیحات زیر همین ویدیو براتون قرار دادم. توصیه میکنم که حتما این آموزش ها رو بعد از اتمام تماشای ویدیو در اکسل تمرین بکنید تا در خاطرتون بمونه. سلام و درود خدمت همه شما عزیزان. در این آموزش قصد داریم به اهمیت و نحوه نامگذاری نواحی در اکسل رو شرح بدیم و دقیقا شما ببینید که چه کارهایی میتونید با اون انجام بدید. از اونجایی که یکی از کاربردهای خوب این نامگذاری توی دستوراتی مثل ویلوکاپ هسته، من دقیقا جدولی که برای آموزش ویلوکاپ براتون داشتیم همون رو براتون آوردم که براتون آشناتر باشه و ببینید که کار چقدر زیباتر میشه. این جدولی هستش که همونطور که میبینید 152 سطر داشتش و انقدر دیتا، حالا فرق نمیکنه اگه چند صد هزار تا هم بود همین کار میکرد. همونطور که به یاد دارین توی دستور ویلوکاپ تو بخش دومش تیبل اریا مشخص میکردیم که توی چه آدرسی که شامل اون جدول مد نظر ما هستش جستجو رو انجام بده، که اگه ما روی یکی از این دستوری که قبلا نوشته بودیم کلیک بکنیم، شما این بالا میبینید که آدرسی که برای جدول ما بوده رو داره نشون میده و من در کلیک بکنم خود جدولم اینجوری با رنگ متفاوت نشون میده. حالا چه خوب میشه که ما به جای اینکه این آدرس رو که بعضی وقتا تو جدول بزرگ خیلی هم سخت میشه خوندنش، تبدیل کنیم به یک نام که زیباتر هم باشه و مثلا اگر ما یه شیت بزرگ داشته باشیم یا مثلا یه ورکبوک با شیت های مختلف داشته باشیم و هی بخوایم اشاره کنیم به این جدول خاص، خب کارمون سخت میشه. علاوه بر اون اگر تغییرات تو این جدول انجام بشه، خصوصا در انتهای جدول، باز کار سخت‌تر میشه، باید این دونه دونه این فرمولا رو عوض کنیم. پس راه درستش اینه که این جدول یه نام داشته باشه و از طریق اون هر تغییری روی همه فرمولا اجرا بشه. به عنوان در اون مثال ما در واقع ستون A تا E رو کل این جدول با ستوناشون انتخاب کرده بودیم، ولی شما معمولا شیتاتون شاید جوری باشه که چون ممکنه اون زیر اتفاقی بیفته، خود جدول رو باید دقیقا انتخاب کنید. برای این کار ما اول میریم توی بخش فرمولاز. اینجا یه بخشی داریم به نام نیم منیجر، اصلا خودش دیگه مدیریت نام ها. روی این که کلیک بکنید میتونید یه دونه جدول جدید انتخاب کنید. حالا میتونید اول اون جدول انتخاب کنید بعد این نیم بدید، فرقی هم نمیکنه. اینجا ما نیو رو که میزنیم میگه یه اسم برای این انتخاب کنید. حالا من مثلا اینو میزنم، حالا هر اسمی مثل مای تیبل مثلا. بعد میگه که آدرسش رو تعیین بکنید که تو این بخش پایینه. رو آدرسش کلیک میکنم، کل جدول رو با موس انتخاب میکنم. میگم حالا اگه شما مطمئن بودید که قراره چیزی اضافه بشه به زیر این جدول، کل ستون ها انتخاب میکنید. و همین راحتی جدول ما انتخاب شد و اوکی. همینطور که میبینید الان توی نیم منیجر شما یک جدول با نام نیم دارید و توضیحاتش که دقیقا به کجا اشاره داره و دیگه کاری به این قسمت ما نداریم، کلوز رو میزنیم. حالا برمیگردیم به همون بخش فرمولای خودمون. الان وقتی روی این کلیک میکنم توی بخش ویلوکاپ، اینجا به جای اینکه A تا E رو به عنوان تیبل انتخاب کنم، اینو دیلیت میکنم. مثلا یه دونه از قبلترش هم میزنم که وارد این بخش جدید بشیم. مای تیبل اسم جدول ما بود دیگه. ابتداش که کلیک بکنم میبینید که خیلی جالب به طور اتوماتیک توی اکسل این مای تیبل اضافه شده و براتون راهنمای اکسل آورده. همینجا میتونید انتخابش بکنید و همین راحتی و اینتر میکنم و میبینیم که فرمول ما خیلی ساده و زیباتر شد. اینجا نام تیبل رو نوشته. همینطور الان برای این فرمول پایینی هم که ما قبلا باز با محدوده تعیین کرده بودیم، اسمش رو تغییر میدیم به همون مای تیبل و اینم اینتر میکنیم.
علت این ایرادی که اینجا الان در واقع می‌بینی گرفته به خاطر اینکه ما توی جدول دوم اگه خاطرتون باشه بر اساس نام مشتری که ستون دوم هست جدول رو تعریف کرده بودیم که شروع بکنیم. پس شما باید حواستون باشه اگه در همچین مواردی میخواید تیبل رو عوض کنید باید یه تیبل جدید هم برای این کار دوم خودتون انتخاب کنید که ما حالا کاری با این نداریم. پس برایش میگردونم. حالا نکته جالب اینجاست که ما در این گوشه اکسل میدونیم که نام سلولار رو داریم که میتونیم مستقیما از اینجا تایپش کنیم و به اونا برسیم. الان من اگه همون مای تیبل رو اینجا تایپ کنم میبینید که اتوماتیک خودش کل اون جدولی که ما انتخاب کرده بودیم رو شناختهش. یعنی که شما تو هر شیت دیگه هم که باشید اینو بزنید مستقیما اشاره میکنه به اینجا. گفتیم که علاوه بر این که این کار زیبایی به توابع ما میده یکی از کاربردهای خوبش الان به شما نشون میدم. یعنی فرض کنید الان من یه مشتری جدید اینجا اضافه میکنم آخریش مثلا 10150 بود دیگه. حالا من یه دونه میذارم 10151. حالا مثلا اینا هم مثلا مهم نیست دیگه. تست فقط بارش میکنم که میخوام ببینم که این چطور عمل میکنه. خب ما الان میخوایم مشتری 10151 رو پیدا کنیم. به ابتدای جدول میریم. من اینجا میذارم 10151. این جوابی که میبینید نام مشتری آورده اینجا خب اشتباه هستش، چون میبینید که 10150 نانسیه. علتش هم چیه؟ برای اینکه تو ویلوکاپ ما اینجا قسمت آخر رو تور انتخاب کرده بودیم. اگه اینو من بیام فرض بکنم که حالت پیش فرض بیشتر استفاده میشه، اینجا میبینید که به ما ارور میده، نمیتونه این مشتری پیدا بکنه چون تو محدوده جدولی که قبلا تعیین کرده بودیم نیست. حالا شما بکن توی شیت های زیادی این اشاره کردیم به این جدول و حالا با مجبور میشین اگر که از نام استفاده نکرده باشین یکی یکی اون فرمولا رو برین درست کنین. اما اینجا راه ساده تر داره. شما میایین تو همون نیم منیجر این ادیت رو روی اون مای تیبل میزنید برای که انتخاب کردین و اینجا میایین جدول رو فرق نمیکنه یا دستی اینجا انتخاب میکنید یا دوباره میرین از اول ادیتش میکنید هر جوری راحت‌تر هستین. در دو حالت یکی فقط اینجا یک بار ادیت رو انجام میدید، اوکی میکنید و این جدول ما الان بروز شده. و اگه بالا برگردیم میبینید که تست رو برای ما آورد. میبینید که چقدر کارتون ساده تر میشه. همینطور حالا برای اینکه یک مثال خیلی کوچیکم نشون بدم که ببینید شما روی همه توابع میتونید از این کار استفاده کنین. حالا این جدول ما پر از ستون‌های نوشتاریه. حالا تنها ستونی که داره هم کد مشتریه که عدده. من به طور مثلا میذارم مساوی سام اینجا و به جای اینکه محدوده رو اینجا تعیین میکنم اصلا این مای تیبل رو میزنم که میبینید اینجا هم برای ما راهنما میاره. حتی جدولم انتخاب کرد. اوکی میکنم. این برایش تمام اعدادی که توی ستون کد مشتری بوده رو جمع کرده. حالا اگه توی ستون دیگه هم عدد داشتیم همونا رو برامون جمع میکرد. اینی که چقدر میتونه این نامگذاری محدوده به ما کمک بکنه.